سربازی برای یک چنین ملتی افتخاره. افتخار نیروهای مسلح ما عزیزان من این است که نیروهای مسلح در کشور عزیز ما حصار مستحکمی هستند، قلعه مستحکمی هستند برای کشور و برای ملت. همونطور که امیرالمومنین فرمود والجنود باذن الله حصون الرعیه، این به معنای واقعی کلمه در کشور ما تحقق پیدا کرد و امروز سازمان‌های نیروهای مسلح، ارتش، سپاه، نیروی انتظامی، بسیج به معنای واقعی کلمه سپر دفاعی در برابر تهدیدهای سخت دشمنان بیرونی و درونی هستند. سربازی برای یک چنین ملتی افتخاره. شما که لباس نیروهای مسلح رو وابسته به هر کدام از سازمان‌ها و نیروها به تن کردید، در واقع مفتخرید به اینکه خود رو آماده کردید برای دفاع از ملت ایران، برای دفاع از هویت اسلامی و ملی و انقلابی این کشور و دفاع از امنیت این کشور. عرض سلام و صبح بخیر و ادب احترام دارم خدمت یکایک عزیزان حاضر در میدان. که نیروهای مسلح ما کردن کمترین مجازات برای رژیم غاصب صهیونی در برابر جنایت‌های حیرت آور اون رژیم بود. رژیم خون آشام، رژیم گرگ صفت، سگ هار آمریکا در منطقه. جمهوری اسلامی هر وظیفه‌ای در این زمینه داشته باشد با قدرت و صلابت و قاطعیت انجام خواهد داد. ما در انجام این وظیفه نه تعلل میکنیم نه شتاب زده میشیم. توجه کنید،
نه تعلل میکنیم، کوتاهی نمیکنیم، دچار شتاب زدگی هم نمیشیم. اونچه که منطقی است، اونچه که معقول است، اونچه که درست است به نظر تصمیم گیران نظامی و سیاسی در وقت خود، در هنگام خود انجام میگیرد، کما اینکه انجام گرفت و در آینده هم اگر لازم شد باز انجام خواهد گرفت.